سلام جانم، سرود چطور؟ برسنم سرود برسنم زنده باشید سلام، زنده باشید حالتون سلام میاد هستم؟ ممنون لست دارید میشه من یه سوال نمیدونم، حالا شخصی اگر دوست داشتید بفرمایید. ممنون میشم. وقتی کلیپاتون رو شیر میکنید همین حرف رو میزنید، ایشون از نظام پول میگیرد، اصلا دارم برنامه میسازم. همینجا یه توضیح خیلی مختصر به حالا منبع مالی که دارید دوست دارین سلام میدونید. اولا این کسی که میگن نظام پول میگیره یعنی اینا هیچ درکی از مسائل حتی اخبار روزانه ندارن، چون خیلی جالب بود یه دوتا برادر بودن ضد نظام هم بودن، یه دوتا گوشی موبایل برای اتفاقا عبدالله مومنی بچه دفتر تحکیم وحدته، این دوتا برادر اتفاقا یکیشون هم با ما تو زندان بود. عبدالله مومنی اصلا ضد نظامه، با بی بی سی هم مصاحبه میکنه، اینا یه موبایل اپل براش فرستادن آمریکا، عبدالله مومنی و اینا رو همه رو چیز کرد، تحریم گذاشت. یعنی اصلا شما حتی اگه بخوای پول بگیری اصلا جلوتونو میگیرن، یعنی اصلا شوخی نداره. اونم ببینید این عدم درک از دنیای غربه. یادم آقای رضا کیانیان یه بار گفت به کسی چه ربطی داره درآمد ما چیه، در حالی که در دنیای غرب اصلا هم به همه ادارجات شما حتی یه چیز قسطی بخواید بخرید بهشون ربط داره. من فقط اینو بگم، من ویلای خودمو که اینجا میخواستم بخرم، فروشنده که یه بانکی بود با وجود اینکه من داشتم بهش پول میدادم 8 ماه ما رو مثلا 8 ماه که نه با اوتیدا شد اونم آره چند ماه شد برام دقیق یادم نمیاد، چند ماه ما رو معطل کرده بود که این پول تو از کجا آمده، که ما مثلا ثابت بعد میکردیم این پول از کجا آمده خونه بفروشه، در حالی که پولو میگرفت میرفت. یعنی تا این حد اینجا انقدر حساسه، یعنی شما اصلا امکان نداره که بتونید پول از اونم نظامی چون مثل جمهوری اسلامی پول بگیرید، یعنی اصلا رحم نمی کنن. یعنی الان اینجا سیستم امنیتی در اسپانیا، بعد من سیتیزن سوئدم، اصلا رحم نمی کنن. همه اینا هم شدیدن با آمریکا چیز هستن، اصلا شوخی ندارن، یه جورایی از حرفای منم خوششون نمیاد، بعدشون هم نمیاد یه چیزی پیدا بکنن من اذیت کنن. ولی درآمد من ببینید، اولا که من نزدیک 100,000 نفر فالوور دارم، از اینا فقط نزدیک 100 نفر ماهی 100 یورو هم بفرستن در پیپل من، یعنی زندگی من کلا میچرخه. ولی یکی دو تا درآمد دیگه دارم که اونا رو هیچ وقت نگفتم، به خاطر اینکه من همیشه میگم من سال 2012 تا 2014 همچنان برانداز بودم ولی خب فعال بودم. بعد یه شرایط پیش من مجبور شدم تو رستوران برم کار کنم، بعد اونم چه کاری کنم، ظرف بشورم، ظرف میشستم. بعد خیلی جالب بود تو اون 2 سال خیلی از اینایی که با من دشمنم بودن، حالا تو جبهه‌های مارکسیست بودن، چپ بودن، یا حتی هوادار پادشاهی بودن، ولی مثلا گروهک‌های مختلفی بودن حسادت می‌کردن، چون تو نیروهای پادشاهی هر کی مثلا با خانم فرح و رضا پهلوی عکس بگیره این دعواهای درون خودشونو دارن که منم خب توشون بودم. آقا اینا زنگ میزنن سابکار من میگفتن اینا اخراج کن، بعد من میگفتم بابا ظرف شستن هم که دیگه حسادت نداره، یعنی شما وقتی که ظرف شستن رو میخواید مرنون خوردن بندازید که دیگه من اصلا یه مشکلی که با FATF هم دارم همینه، یعنی FATF که من مخالف FATF هم میگم شما نباید تراکنش های مالی کشور رو مثلا بیاید روش مثلا گرا بدید، مختصاتش رو به دشمن مثلا باز کنید. برای همینم من اون درآمدهای اصلیم و مختصاتش رو نکردم، ولی مثلا الان رفته بودم پرتغال، یه پدر و پسری بودن حالا میخوان یه بیزنسی را بندازن، گفتن تو بیا یه سرمایه‌ای بذار، حالا به توافقم نرسیدیم، ولی کارام تو این جور داستاناست، یکی دو جا سرمایه گذاری کردم ولی حالا ریزشو باز نمیخوام بکنم، ولی درآمد نمیشه گه. ولی خب دولت اسپانیا و دولت سوئد میدونن، نه تو اون کشورهایی هم که سرمایه گذاری کردیم مثل آلمان و کانادا دولتاشون میدونن، یعنی ریز داستانو میره. من فقط موظفم که به اونا نشون بدم که با جمهوری من اینجا فقط باید ثابت کنم از جمهوری اسلامی پول نمیگیرم، وگرنه بلفورد منو میان بازداشت میکنن میبرن زندان. دقیقاً خدا عزتتون رو بده. ممنونم لطف کردید زنده باشید ممنون. خب بذارید زنده باشید، بذارید یه دوست دیگری هم بیاریم بالا، خیلی خوشحال شدم. خب شما بفرمایید.